سلامی دوباره به شما دوستان عزیز مخاطبین کانال چارسو. من سجادم. امیدوارم که حالتون هر جا که هستین عالی باشه. امروز یه دونه هارد سیگیت داریم که متاسفانه دچار اتصال کوتاه شده و سیستم کلا به واسطه این هارد روشن نمیشه و امیدی هم به راه افتادنش نیست. با من همراه باشیم و بریم رو میز کار و ببینیم آیا میشه کاریش کرد یا نه. خب دوستان، ما اینجا یه دونه هارد سیگیت داریم با ظرفیت 500 گیگ. متاسفانه اتصال کوتاه پیش اومده و بورد کلا ظاهرا که حتی قسمتی از بورد هم سوخته، چرا که مشتری گفت که بعد از اینکه اتصال پیش اومد از هارد در واقع دود بیرون زد و بوی سوختگی داده. خب این برای باز کردن هارد که ببینیم آیا عیبش قابل رفع هست یا نه. خب اینجا همینطور که میبینید رد سوختگی داره، همینطور که انتظار میره و من حدس میزنم ورودیش اتصالی کرده. بله این قسمت و این بورد یا باید کلا تعویض بشه و به همراه فریمورش هم تعویض بشه و یا اینکه تعمیر. خب اینجا ما از نظر ظاهری بررسی میکنیم، جز این سوختگی که اینجاست سوختگی دیگه نداریم. مولتیمتر رو میارم. خیلی خوب، این قسمت ورودی اتصالی کرده. معمولا بعد اتصالی تو ورودی که معمولا 12 ولت این اتفاق میفته، پایه های این ورن ببینید که اینجا نسوخته باشه. خب خوشبختانه نسوخته. اینجا که باید یه دونه جامپر و یا قطعه‌ای که سوخته رو بذاریم. معمولا 2 تا دیود اینجا هست روی بوردای هارد که اینا معمولا به صورت معکوس روی بورد بسته میشه برای محافظت از بورد. خب سالمه. از اون سمت هم تست میکنیم. بله این دیود اتصالی داره و تو مسیر سوخته به همراه این قطعه‌ای که اینجاست. حالا من میبرم زیر لوپ بهتون نشون بدم، همزمان هم تست کنیم. خب همینطور که میبینید اینجا اتصالی پیش اومده این قسمت و یه دونه از این خطاطی که اینجاست که بهشون فریز بیت میگن. تقریبا نقش محافظه داره، سیم پیچ نیست ولی از اون سمت مقاومت هم نیست. در واقع یه قطعه در واقع به عنوان شبه فیوز استفاده میشه، بهش فریز بیت میگن. اینجا همونطور که میبینید به قدری اینجا اتصالی کرده که حتی این قسمت رو ذوب کرده و یک در واقع گلوله شده. این فکر کنم مسیرهایی که روی بورد باشه رو در واقع این مسیرهای مسیه که اینجا ذوب شده به این شکل در اومده. این خود قطعه چیزی نداره که بخواد به این حالت در بیاد. خب از اون سمت هم اینجا این دیود اتصالی داشت و بوق میزد. قطعه اینجا نداریم که خال زدگی داشته باشه. آیسی درایورمونه، در واقع درایور راه انداز موتور دستگاه استپ موتوری که روی این هارده. اینجا چیپ اصلی رو داریم، بافر رو داریم اینجا. اینجا هم حافظه فلش و یا فریمور دستگاهه.
میگرده ببینیم قطعه اینجا اتصالی نداشته باشه که خب اینجا قطعاتی رو ما نداریم که نکته جالبی که اینجا هست این خازنی که اینجاست و شما میبینید که کمی غیر عادیه نسبت به این خازنی که اینجاست و از بغل ظاهرا که خیلی یا دماش خیلی بالا رفته و یا اینکه من بعید میدونم مایع فلکسی اینجا در واقع مونده باشه بخاطر این حالت پیش بیاد. بذار امکان داشته باشه کمی زوم کنم. خب بله این خازنی که اینجاست ظاهرا که با این در واقع خازنی که اینجاست کمی تفاوت داره از نظر ظاهری حداقل. اینم یک تست عمقی میگیریم، مولتیمتر رو میاریم. بله ظاهرا این خازن اتصال کوتاه داره و در واقع شورتی شده روی بورد. حالا من بتونم اینو خیلی زومش کنم که خیلی خوب میشه. بله همونطور که داریم میبینید کاملا مشخصه که این اتصال در واقع اتصالی کرده و سوخته و ترک هم که روش ممکنه بتونیم ببینید و یکی از پایه‌هاش حتی سیاه هم شده. خب میریم بالا لوپمونو. خیلی خوب اول بیاین اینو یک فکری براش بکشیم. بله با یک مسواک و الکل اینجا رو تمیز میکنم و عمق فاجعه رو ببینیم. بله همونطور که میبینید به واسطه اتصالی که پیش اومده این ایراد به وجود اومده که حالا ممکن اتصالی تو این قسمت نبوده. معمولا اتصالی معمولا تو دیود پیش میاد و این خازنی که اینجا بوده این خازنی که اینجاست این اتصالی رو ایجاد کرده و در واقع ورودی رو دچار اشکال کرد. خب میتونیم در واقع سیم کشی کنیم و میتونیم مثل حالت دیفالت کارخانه یه دونه فریز بیت هم اینجا ما بذاریم. خب اینجا ما یه سری بورد هارد داریم. اگه بتونیم از روی بورد مشابه چیزی قطعات رو برداریم که خیلی خوبه. معمولا قطعات که سوختن در واقع مشابه هن و یکی هن. بله این بوردیه که ما میخوایم. بوردی که ما پیدا کردیم و بوردی هم که در واقع سوخته اتصال کرده. اینجا ما فیلتر بیت اینجا رو برمیداریم. این دیودی که اینجاست و این خازنی که اینجاست ظاهرا کد
بازی روشونم بدون بارکد داره، پس این بارکدی که اینجاست تفاوتایی با هم داره. بعید میدونم با هم جواب بده. خب با همین کاری که گفتم ما انجام میدیم. خب قطعاتو من اول از روی پورت در میارم. اولی در واقع دیودمون که اینجا اتصالی هست بررسی میکنه اتصالی نداشته باشه. بله اینم اتصالی داره. بذارین من یه بورد دیگه پیدا کنم. معمولا دیودایی که تو ورودی قرار داره در واقع به هم دیگه میخوره و مشکل از بابت نیست. فقط هاردتون باید عین این هارد ساتا باشه، نمونه آیدی نباشه بهتره. خب با هیتر من دیودی که میخوایم از رو بورد خارج میکنم. یه تعداد بیتم بر میدارم، 2 تا. خب این قطعاتی که برشم رو اینجا گذاشتم. از این بورد مشابهی که داشتیم در واقع این خازنی که اتصال کوتاه داشتم از روی بورد در میارم، چون خازن ظرفیت داره و نمیشه هر چیزی رو گذاشت روی کار. خیلی خوب، بذاریم کنار. میریم دوباره سمت لوپ. خیلی خوب، اینجا ما بورد اصلیمون داریم که اتصال کوتاه پیش اومده با خمیر فلکسی. این قسمت رو یه مقدار آغشته به خمیر فلکسی میکنم. و این توپی که اینجاست رو از روی بورد خارجش میکنم. میبینین که اتصالی به قدری شدید بوده که قسمت مسیر بورد رو به این شکل در آورد و این قسمت هم از روی بورد، چون قراره فید بیتش رو تعویض کنیم. من حالا این یکی رو هم تعویضش میکنم. این که به ظاهر سالمه. با هویه نمیشه برش داشت. سعی میکنم که با هیتر برش دارم. حالا همطور که میبینید به دلیل اتصالی و دمایی که اینجا ایجاد شده بر اثر اتصالی، این قسمت اصلا در واقع قلش به نحوی سفت شده به دلیل حرارت ناشی از اتصال و مدار مسیر از روی بورد کنده، حتی با هیتر هم کنده نشد. خب کاری که بعد انجام بدیم اینه که ما یه دونه کاتر میاریم و قسمت هایی که از روی بورد اینجا رو میتراشیم که بتونیم قطعه جدید رو،
جایگزین کنیم. خب حالا نیاز داریم به کمی خمیر فلکسی و قل تازه. این پایه‌ای که اینجا پایه احتمالا باید 12 ولت ما باشه که در واقع این سه تا پایه مشترکه با هم. اینجا رو هم یه مقدار لحیم میزنم. خب حالا دوتا فیت رو میارم اینجا میذارم که جایگزین کنیم. میشه در واقع با سیم همین کار کرد و جامپر زد سیم کشید، ولی خب من ترجیح میدم که از این قطعات استفاده کنم، چرا که ممکنه باز به هر دلیلی هارد دچار مشکل بشه و نمیخوام که آسیبای بیشتری به هارد وارد بشه. خب من با هیتر دوباره اینجا رو ما حرارت میدیم، چرا که با هویه من سعی کردم در واقع این کار انجام بدم ولی جواب نداد. خیلی خوب، حالا اون سمت که باید اینجا هم ما رو قل میکنیم و بله همونطور که میبینید این قطعات محافظ روی برده و بهتره که با همین قطعات جایگزین بشه و قطعات سعی نکنید که با اتصال کوتاه دور بزنید. خب و اول همونطور که دیدین. خب حالا این تموم، بریم سمت این دیود اصلیمون. جهتشو فقط شما نباید در واقع فراموش کنید، جهتشو یادتون بمونه، چون روی برد جهت رو مشخص نکرده. اگر تازه کار هستین و زیاد قطعات الکترونیکی آشنایی ندارین، حتما موقع تعویض قطعات جهت قطعات رو در واقع خاطرتون باشه. خب خیلی خوب، حالا میمونه این
خازنی که اینجاست. حالا من این خازن رو بعد از اینکه برد و کارش تمام شد دوباره با مولتیمتر تست میکنم، شما هم ببینید. امیدوارم که این راحت از برد خارج بشه، چرا که اینطور که مشخصه این هم مثل فرید بیتا ظاهرا به دلیل اتصالی بالایی که داشته کاملا به برد چسبیده و میبینید که به برد چسبیده و با هیتر تکون نمیخوره. خب این اینجاست، من کناری میذارم. خازن جدید رو میاریم. همونطور که میبینید به پنس من وابسته شده. حالا جدا کردن این دوتا با یک دست هیتر و با یک دست پنس خیلی سخته. بذارید من بدبختی ازم جداشون کردم. خیلی خوب. از اینجایی که برد خیلی حساسه دوستان، سعی نمی کنم که دمای هیتر رو خیلی برم بالا و یا سرعتشو نمیبرم بالا، چون علاوه بر این که برد حساسه میترسم که قطعات با فشار هیتر پرت بشن. خب برای اینکه مطمئن بشیم من با اوبژه یک بار در واقع پایه این خازن رو. خیلی خوب. حالا من یه تست دیود دیگه میگیرم مطمئن شیم. بله همونطور که میبینید اتصالی نداره. این دیودی هم که این بخشت خازنی هم که قبلا روی برد بود بله این خازن اتصال کوتاه. خب قطعه دیگه من اینجا نمیبینم که اتصالی داشته باشه و دچار مشکل شده باشه. خب هارد ما تو جایی که امکان داشت در واقع تعمیرش کردیم. همونطور که میبینید یه قسمت ما اصلاح کردیم، این دیود رو تعویض کردیم و یه دونه خازن هم اینجا بود که اونم تعویضش کردیم. دوباره چک میکنه برای اطمینان. برای این خازن که اینجاست احتمالاً دیگه اتصالی نداره. امیدوارم که مشکلش برطرف شده باشه. این قسمت مال موتورشه، همونطور که میبینید ظاهرا کمی زنگ زدگی داره. اینا رو تمیز میکنم که موقعی گذاشتن روی کار اذیت نشه. همینطور قسمت دیتا. خیلی خوب زیاد کار نمون، ما با تیغ ببر مسیر رو قطع کنم. خب بریم برای تست. خب دوستان من کانال اینستاگرامم راستی هست که من لینکشو توی دیسکریپشن و توضیحات همه ویدیوام دارم، میتونین برین. کار جالبی رو اونجا میذارم، میتونین اونجا منو فالو داشته باشین. بعضی از کارا رو قبل از اینکه من توی یوتیوب ویدیوش بذارم اونجا در واقع عکس مختصری از کار رو میذارم، میتونین بریم ببینید و خوشحال میشم که همونطور که اینجا رو لایک به ویدیو میکوبین اونجا هم به
کارهایی که میذارم توی اینستاگرام لایک بزنید و سوالی چیزی هم داشتین به صورت کامنت به من تو اینستاگرام پیام بدین و من هم تا جایی که امکان داشته باشه بهتون حتما جواب میدم. خب بریم برای تست. خب دوستان، به واسطه یه دونه تبدیل من به لپتاپم زدم، چون کوتاه بود دیگه نتونستم تو ویدیو بزنم، برای همین دوربین رو به این سمت گرفتم که شما بتونید بهتر ببینید. همینطور که میبینید داره چشمک میزنی هارد و داره در واقع اطلاعات رو میخونه. اینجا هم شما دارین میبینید که این قسمت این که هارد سیستم خودم SSD و این هم هارد 500 ماست که تعمیرش کردیم و در واقع حجم رو بزنیم بهتون نشون بدم. بله، حجم رو هم همونطور که میبینید بهمون نشون میده. این مبدل چون که توان زیادی رو میخواد در اصل برای لپتاپه، ولی خب برق زیادی چون میطلبه من به منبع تغذیه زدم به 12 ولت. همونطور که میبینید جریان تقریبا زیر 500 میلی آمپر رو میکشه و این هاردم تعمیر شد. الان صداشم میشنوین یا نه؟ خب این دستگاهم تعمیر شد همونطور که دیدید. یه چند تا ویدیو هم دارم بالا میتونیم ببینید در این رابطه. امیدوارم که لذت برده باشین و تونسته باشم چیزی بهتون یاد بدم. پلیلیست کاملی رو در رابطه با در واقع دستگاه مختلفی رو دارم، از اسپیکر، هدست، دسته بازی و خیلی چیزای دیگه میتونید بریم ببینید و خوشحال میشم که از من حمایت کنین و لایک رو به ویدیو بکوبین. اگه سابسکرایب کانال من ندارین حتما سابسکرایب کنیم. تا دیداری بعد و تعمیر بعد، خداحافظ.